به اسپوکن تیوتوریال در متدز در جاوا خوش آمدید. در این برنامه این موارد را یاد میگیریم. ایجاد کردن متد و متد را کار کردن. در اینجا ما از اوبونتو ورژن 11.10 جاوا دیولپمنت کیت 1.6 و اکلیپس 3.7.0 استفاده می‌کنیم. برای این برنامه شما باید بدانید که چگونه یک برنامه ساده جاوا را در اکلیپس بنویسید، کامپایل و اجرا کنید. اگر نه برای برنامه‌های مربوطه لطفاً به وبسایت نشان داده شده مراجعه کنید. یک جاوا متد مجموعه‌ای از استیتمنتس که یک کار مخصوص را انجام می‌دهند میباشد. حالا یک متد را می‌نویسیم. در اکلیپس من از قبل پروژه متدز را ایجاد کردم. در پروژه من یک جاوا کلاس با نام متد دمو را ایجاد کردم. در کلاس خارج از مین متد ما یک متد را می‌نویسیم. پس void نام متد را تایپ کنید. ما آن را display message می‌نامیم. پرانتزها و انتر. و آکولاد. متد می‌تواند مقدار داشته باشد، اما اگر نمی‌خواهید که متد مقدار داشته باشد، کلید واژه void را استفاده کنید. حالا بین آکولاد پیام را پرینت می‌کنیم. پس system dot out dot print ln hello method را تایپ کنید. پس ما یک متد را نوشته ایم. حالا این متد را کال می کنیم. پس در مین متد ما یک آبجکت از کلاس متد دمو را ایجاد می کنیم. پس متد دمو و نام آبجکت. ما آن را md equal to new method demo می نامیم. پرانتزها و سمیکولن. پس ما یک آبجکت md از کلاس متد دمو را با استفاده از نیو اپراتور ایجاد کرده ایم. حالا متد دیسپلی مسیج را می‌خوانیم. پس md dot display message را تایپ کنید و dot اپراتور برای کال کردن متد استفاده می شود. حالا با کلیک کردن آیکون ران این اپلیکیشن را ران کنید. ما خروجی hello method را در کنسول می بینیم. حالا یک مقدار اینتیجر به جای void می دهیم. پس int را تایپ کنید. همچنین متد را پابلیک کنید. این همه جا لازم می باشد. به صورت پیش‌فرض این پرایوت می باشد، یعنی فقط داخل کلاس جایی که نوشته شده است قابل دسترس می باشد. حالا داخل متد شما return 7 سمیکولن را تایپ کنید. به خاطر داشته باشید که ما return statement را در آخر همه statements ها در متد نوشته ایم. چون بعد از return statement هیچ statement دیگری اجرا نمی شود. حالا در main متد در آخر print statement را تایپ کنید. پس system dot out dot print ln را تایپ کنید. بین پرانتز ما متد را کال می کنیم. پس md dot method را داخل پرانتز قرار دهید و سمیکولن را حذف کنید. این return value را متد چاپ خواهد کرد. اپلیکیشن را ران کنید. می‌بینیم در خروجی مقدار 7 چاپ شده است. حالا یک متد دیگر می‌نویسیم و این متد را در display message می‌خوانیم. پس public void
نام متد square بین پرانتز ها int a را تایپ کنید. اینجا ما int a را به عنوان پارامتر به متد می دهیم. حالا بین آکولات system dot out dot println و بین پرانتز a into a را تایپ کنید. پس ما square متد را نوشته ایم که مربع یک عدد صحیح که به عنوان پارامتر داده شده است را می دهد. حالا این متد را در displayMessage متد می خوانیم. پس square بین پرانتز عدد صحیح 5 و سمیکولن را تایپ کنید. و این اپلیکیشن را ران کنید. می‌بینید که خروجی مربع 5 که 25 است را نمایش می‌دهد. حالا جریان اپلیکیشن را می‌فهمیم. نقطه شروع مین متد است. در مین متد ما ابتدا displayMessage را کال می‌کنیم. پس کنترل به displayMessage می‌رود. و همه استیتمنتس ها در displayMessage اجرا می‌شوند. اولی که print statement میباشد. و سپس به square method میآید. پس کنترل به square method جهش پیدا می کند و square method که integer 5 را می گیرد و مربع عدد که 25 است را می دهد. پس کنترل دوباره به displayMessage می رود و این مقدار 7 را می دهد. سپس کنترل دوباره به main function می رود. چون هیچ استیتمنت دیگری برای اجرا در مین متد باقی نمانده و اپلیکیشن خاتمه پیدا می کند. حالا displayMessage را استاتیک می کنیم. پس بعد از پابلیک شما استاتیک را تایپ کنید. می بینید که ما نمی توانیم نون استاتیک متد را داخل استاتیک متد بخوانیم. پس کال را به آن کامنت می دهیم. چون main static method می باشد ما می توانیم static display message را داخل آن کال کنیم. حالا برای static method ما به ایجاد کردن آبجکت نیازی نداریم و ما ایجاد این آبجکت را کامنت می دهیم. همچنین md را حذف کنید. اپلیکیشن را ران کنید. ما خروجی hello method و 7 را می‌بینیم. ما 25 را نمی‌بینیم چون ما کال را به square method کامنت داده ایم. ما همچنین می‌توانیم متد از کلاس دیگر را بخوانیم. برای آن من کلاس دمو را ایجاد کردم. داخل این کلاس یک متد را ایجاد می‌کنیم. پس public void show پرانتزها را تایپ کنید و انتر. بین آکولات system dot out dot println I am from other class. فایل را سیو کنید. به method demo کلاس برگردید. ما حالا این show method را داخل method demo کلاس کال می کنیم. برای آن باید آبجکت از کلاس demo را ایجاد کنیم. چون show method متعلق به کلاس demo می باشد. پس demo d equal to new demo پرانتزها و سمیکولن را تایپ کنید. حالا method show را کال کنید. حالا اپلیکیشن را ران کنید. در کنسول I am from other class را می‌بینیم.
و این چگونگی استفاده از متد در جاوا می باشد. نام متد و پارامترها از signature از متد و آکولات و statements از body برای متد. در این برنامه این موارد را یاد گرفتیم. ایجاد کردن متد را کال کردن و سیگنچرهای مختلف از متد. برای ارزیابی خود یک متد که مکعب یک عدد صحیح را پرینت می کند را بنویسید. برای دانستن بیشتر اسپوکن تیوتوریال پروژکت ویدیو را در لینک spoken-tutorial.org/whatisaspokentutorial مشاهده کنید. این خلاصه پروژه می باشد. اگر پهنه باند خوبی ندارید ابتدا دانلود و سپس مشاهده کنید. تیم پروژه اسپوکن تیوتوریال کارگاه آموزشی استفاده از اسپوکن تیوتوریال ارائه می‌دهد و به کسانی که آزمون آنلاین را قبول شوند گواهینامه می‌دهد. برای جزئیات به spoken-tutorial.org ایمیل کنید. اسپوکن تیوتوریال پروژکت بخشی از پروژه تاک تو تیچر میباشد که تحت پشتیبانی نشنال میشن آن ادویکیشن از طریق ICT توسط MHRD دولت هند میباشد. اطلاعات بیشتر در spoken-tutorial.org/nmeict-intro موجود میباشد. ترجمه و صداگذاری شبنم اقبال با تشکر از شما.